السلام علیکم داملای عزیز. من امام 5 وقته بودم. مرا قومم تهمت کردند که من در دکانم عرق می فروشم و در جای من دیگر شخص را امام گذاشتند. آیا من چی کار کنم؟ اگر امامی که عرق فروش باشد، اگر امامی که در امرهای پروردگارش بے پروا باشد، این گونه امام ارزنده محراب نیست. لیکن اگر مبادایی که این برادر میگوید مرا تهمت کردند، من چیکار کنم؟ بهترین صورتش همین است که مثل همون آدمای قطاری آمده نماز نخوان. وقتی در یک قومی که تو را تهمت میکنند، تو را سرزنش میکنند، تو را بی قدر میکنند، الله که دیگر وقتی تو امام میشوی و نماز میخوانی، در بین مردم الله که شک و شبهه پیدا میشود. از این خاطر بهترین صورتش همین است که کسی را که همون قوم که خود اختیار کردن بگذار وای نماز مردم خواندن گیرد، تو همچون یک آدم عادی، همچون یک نمازگزار از پس او نماز خواندن بگیر. این بهترین صورتش همین است. خواهی نخواهی. البته در دوستان خدا را، حال یک برادر دیگرم اون سوال در خانه باقی مانده است که خیلی آزارها دادند همون قوم. بس به واسطه چی؟ به واسطه که یک چند مسئله های فقهی را گفته بوده است که خیلی حقیقت دارد و همه اینا را پر را در من نویساندگی هست. لیکن به سبب که یک چند نفر دیگر در همون بین قوم بودند، دیگر تهمت ها را در پای این بیچاره پیچانیدند و او را از مسجد پیش کردند. یعنی این گونه آزارها البته وجود دارد. باید انسان مسلمان هیچ وقت روح افتاده نشود. یعنی وقتی که ما و شما اگر حق میگوییم، حق رفتار میکنیم و بعد این ملامت و عذابهای را که میکشیم، در این باید ما و شما روح افتاده نشویم، دل شکسته نشویم. زیرا که خواهی نخواهی این ملامت و این عذاب بر سر هر یک دوست های خدا وجود داشت. مولوی جنین میگوید محبان خورده صد سنگی ملامت، محبان خورده صد سنگی ملامت، تو کی میمانی ای سالک سلامت؟ تو سالک، تو انسان کی سلامت میمانی وقتی دوست های خدا چی سنگ ها خوردند، چی تهمت ها دیدند، چی عذاب ها را کشیدند. دوره های حضرت قصه یادم آمد، بسیار عذاب کشیدگی بود از یک دوست خدا، لیکن چی صبرهای کرده بودند. میدانستند که این الله مع صابرین است، خدا همراه صابرین است. دوره های خلافت حضرت امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه بود. خیلی با دقت گوش کنید و فهمید که دوستان خدا چه عذابها کشیدند، لیکن در عذابها پرطاقت بودند. دوره های حضرت امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه بود که از طرف امپراتور روم، که اون زمانها دو تا امپریه خیلی با قوت بود، یکی امپریه فارس ها و یکی امپریه روم. امپریه روم با سرداری هرقل بود، یعنی گرقل ما و شما میگوییم. همون هرقل امپراتور بود، سردار بود، پادشاه بود. هر روز تهدید میکرد که هجوم بالای مسلمان ها میکنم. به نهایت حضرت عمر لشکری زیاد کشید و برای نابود کردن این طاغوت، این مشرک، عسکر خود روان کرد. وقتی اینها در جنگ آماده شدند، این زمان یکی از صحابه های جلیل القدر عبدالله ابن جزافه اسیر هرقل شد، اسیر افتاد. وقتی عبدالله را پیش گرقل بردن، گرقل نظر کرد و گفت عبدالله از دین محمدی پس گرد. اگر گفت تو دین نصرانی را قبول کنی و از دین محمدی پس گردی، نصف دولتم را برای تو تسلیم میکنم.
عبدالله که در وجود او لذت ایمان جوش میزد، چقدر الله و پیغمبر که دوست می داشت. اگر ما و شما پدرای عزیز الله و رسول او را از همه آن چیزی که داریم دوست نداریم، حلاوت ایمان چشیده نمی توانیم. ثلاث من کن فیه وجد بهن حلاوت الایمان. پیغمبر خدا گفتند اگر در شما ای مردم مسلمان تا 3 چیز اگر نباشد، شما حلاوت ایمان، لذت ایمان نمی چشید، حس نمی کنید. ای یکون الله و رسوله احب الیه مما سواهما. یکمش همین است که از پدرت، از مادرت، از فرزندها، چه دخترها و چه بچه‌ها، از رفیقها و پول و مالت، اگر پروردگار و پیغمبر او را پیشتر دوست نداری، زیادتر دوست نداری، تو حلاوت ایمان چشیده نمی توانی. عبدالله تمام وجودش محبت الله و پیغمبر جوش میزد. وقتی هرقل این پیشنهاد کرد، و چی میدانست که حلاوت ایمان چیست؟ هرقل چی میدانست دین محمدی چی دین است؟ چی میدانست اسلام چی است؟ گفتی حضرت جلال الدین رومی اندرون چوب گوید کرم چوب در کجا باشد چنین حلوای خوب. این کرم چوب که همون شیره درخت میخورد، از قند و عسلی بیرون که درک نداشت، فکر میکرد بجز همون شربت درخت دیگر هیچ چیز لذیذتر نیست. این هرقل هم مشرک که بود، کافر که بود، چی میدانست که دین محمدی چی لذت دارد، اسلام چی لذت دارد، از این درک نداشت. گفت دین نصرانی را قبول کن، نصف همین دولت روم برای تو تسلیم میکنم. عبدالله گفتن، ای هرقل گفتن، به عظمت پروردگارم قسم گفتن، اگر کل دولت روم با تمام اشیایی که دارد، با این پادشاهی که تو داری، اگر بر من دهی، من دین محمدی را عوض نمی کنم، هیچگاه از دین اسلام رخ نمی گردانم. جان و مادرم فدای محمد دین او باد. وقتی این صحبت هرقل از زبان عبدالله که شنید، گفت برای تو چنان عذاب میکنم که خیلی درمند میشوی. گفت هرچی عذاب میکنی، انا همین جسدی که در قبر آینده میپوسد، فقط همین جسدی مرا عذاب داده میتانی، بر روح من تو کاردار شدن میتانی. طاقت بودند. دورهای حضرت امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه بود که از طرف امپراتور روم، که اون زمانها 2 تا امپریا خیلی با قوت بود، یکی امپریا فارس ها و یکی امپریا روم. امپریا روم با سرداری هرقل بود، یعنی هرقل ما و شما میگوییم. همون هرقل امپراتور بود، سردار بود، پادشاه بود. هر روز تهدید میکرد که هجوم بالای مسلمان ها میکنم. به نهایت حضرت عمر لشکری زیاد کشید و برای نابود کردن این طاغوت، این مشرک، عسکر خود روان کرد. وقتی اینها در جنگ آماده شدند، این زمان یکی از صحابه های جلیل القدر عبدالله ابن جزافه اسیر هرقل شد، اسیر افتاد. وقتی عبدالله را پیش هرقل بردن، هرقل نظر کرد و گفت عبدالله از دین محمدی پس گرد. اگر گفت تو دین نصرانی را قبول کنی و از دین محمدی پس گردی، نصف دولتم را برای تو تسلیم میکنم. عبدالله که در وجود او لذت ایمان جوش میزد، چقدر الله و پیغمبر که دوست می داشت. اگر ما و شما پدرای عزیز
الله و رسول او را از همه آن چیزی که داریم دوست نداریم، حلاوت ایمان چشیده نمی توانیم. ثلاث من کن فیه